امشب در 24 گزارش‌های تازه درباره از سرگیری فعالیت‌های هسته‌ای ایران در نقاط آسیب دیده. یافته‌های مرکز مطالعات استراتژیک و بین‌المللی از تسریع ساخت و ساز تأسیسات نزدیک نطنز. همزمان تهران هشدار جنگ ترامپ به خامنه‌ای رو تایید کرد. نتانیاهو میگه اسرائیل قوی‌ترین قدرت خاورمیانه است و توازن منطقه رو تغییر داده. مؤسسه امریکن انترپرایز هم با اشاره به ضعف بی‌سابقه حماس و حزب الله میگه این فرصت بزرگ آمریکا برای مهار جمهوری اسلامیه. و هشدار کاخ سفید به کرملین بعد از آزمایش موشک هسته‌ای روسیه. ترامپ میگه زیردریایی این کشور نزدیک روسیه است و واشنگتن با مسکو شوخی نداره. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. مرکز مطالعات راهبردی و بین‌المللی در گزارشی تازه میگه تصاویر ماهواره‌ای جدید از ایران نشانه‌هایی از فعالیت عمرانی جدید در تأسیسات زیرزمینی کوه کلنگ گزلا نزدیک نطنز رو نشون میده که احتمالاً با از سرگیری برنامه هسته‌ای این کشور مرتبطه. در این گزارش آمده ایران احتمالاً حدود 400 کیلوگرم اورانیوم با غنای 60% در اختیار داره و در حال توسعه زیرساخت‌های جدید برای مونتاژ سانتریفیوژ. این گزارش هشدار داده که پایان رسمی برجام و اخراج بازرسان بین‌المللی شاید راه رو برای بازسازی پنهان برنامه هسته ایران هموار کرده. در همین حال معاون سیاسی وزارت خارجه ایران هم گفته ترامپ در نامه‌ای که پیش از جنگ 12 روزه برای علی خامنه‌ای فرستاد به او هشدار داد اگر مذاکرات به نتیجه نرسه جنگ میشه. مجید تخت‌روانچی با اشاره به پاسخ جمهوری اسلامی به ترامپ گفته تهران مذاکرات غیر مستقیم رو پذیرفت در حالی که آمریکا مذاکره مستقیم می‌خواست. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی به ما پیوسته. سمیرا، این گزارش به نظرم در این شرایط بسیار حساس ایران جلب توجه میکنه که ایران دوباره دنبال بازسازی توان غنیسازیشه. فرداد، هشدار در رابطه با فعالیت‌های جمهوری اسلامی در کوه کلنگ گزلا پیشتر هم آمده بود، اما آن چیزی که امروز خیلی توجه رو جلب میکنه صحبت‌هایی که تخت‌روانچی کرد در ابتدای امر راجع به نامه‌ای که آقای ترامپ به آقای خامنه‌ای فرستاده بود. در اون نامه به روشنی به گفته آقای تخت‌روانچی ترامپ گفته که یا توافق میکنیم یا تهش جنگ خواهد بود و این اتفاق افتاد به این معنا که ترامپ آن چیزی رو که گفته بود و اون مسیری رو که ترسیم کرده بود حرف رو عملی کرد، مسیر رو پیمود. و بعد الان وقتی نگاه میکنیم به هشدارهایی که ترامپ داره راجع به فعالیت‌های تازه جمهوری اسلامی میده و فعالیت‌های تازه که جمهوری اسلامی داره انجام میده در کوه کلنگ گزلا، این باعث میشه که همه این وضعیت رو یک مقدار جدی‌تر بگیریم و بیشتر متوجه خطری باشیم که ممکنه متوجه تأسیسات هسته‌ای جدید جمهوری اسلامی باشه یا یک جنگ دیگر که بخواد با سایه بیافکنه بر سر ایران. این گزارشی که CSIS منتشر کرده امروز، این گزارش رو بر اساس تصاویر ماهواره‌ای که رصد کردند منتشر کردند. نکته جالبش اینه که میگه در اون 3 تأسیسات نطنز، فردو و اصفهان هیچ گونه فعالیتی مشاهده نمیشه. یعنی جمهوری اسلامی اونها رو به همون حالتی که بودن رها کرده. جاده هایی که منتهی میشده به اصفهان رو حتی اینها نرفته آواربرداری بکنه بخواد دسترسی داشته باشه. دور و بر فردو هیچ چیزی مشاهده نمیشه. اما یک تأسیسات تازه‌ای بود که در نزدیکی نطنز داشت تأسیس میکرد. از سال 2020 دنبال اینها رفت. بعد از اینکه ترامپ از برجام خارج شد جزو فعالیت‌های انتقام جویانه‌ای بود که جمهوری اسلامی آمد انجام داد بعد از خروج آمریکا از برجام. و وقتی که قطعنامه شورای حکام آمد در محکومیت اقدامات جمهوری اسلامی در همین انتهای بهار که بعدتر منتهی به جنگ شد، آن زمان بعد از آمدن قطعنامه گفتند که این تأسیسات زیرزمینی رو ما می‌خوایم درش غنیسازی انجام بدیم و روزی که اسرائیل حمله کرد روزی بود که می‌خواستن بازرسان آژانس رو ببرن اونجا رو نشون بدن. حالا اونجا این کوه کلنگ گزلا الان داره بدل به یک خبر بسیار مهم میشه. میدونیم اونجا داره تأسیسات عمرانی انجام میده، داره ساخت و ساز انجام میده. یک حصار امنیتی دور این مرکز کشیدند. روی ورودی‌های شرقی و غربی به جد دارن کار میکنن، کار ساخت و ساز انجام میدن، کار هسته‌ای یا فنی انجام نمیدن. همه اینها رو از طریق ماهواره دارن رصد میکنند و دارن هشدار
میدند که این تأسیسات رو جمهوری اسلامی میتونه ازش به عنوان یک مکان برای اسمبل کردن سانتریفیوژ، برای ساختن سانتریفیوژ استفاده بکنه، یا میتونه اون اورانیوم بیش از 400 کیلوگرم غنی‌سازی شده‌ای که داره در اختیار داره اونو بیاره اینجا. گفته بود اینجا تأسیسات غنی‌سازی، اینجا بدلش بکنه به اورانیوم 90% غنی‌سازی شده که بسیار میتونه برای جامعه جهانی اتفاق بدی باشه و یک خبر بدی هست. یا اینکه میتونه اینجا این منطقه رو بکنه به جایی که اورانیوم غنی‌سازی شده رو بکنه تبدیل بکنه به اورانیوم فلزی. میدونیم در حمله‌ای که آقای ترامپ به اصفهان کرد اون مرکز رو به کل اینا حذف کردن. جمهوری اسلامی به اورانیوم فلزی برای ساخت بمب هسته‌ای نیاز داره. این 3 تا سناریو رو الان این نویسندگان این گزارش دارن ترسیم میکنن که ممکنه جمهوری اسلامی بخواد از اینها استفاده بکنه. اما در مجموع این به زبان ساده این خبرها یعنی که جمهوری اسلامی یک جای تازه، یک کوه تازه پیدا کرده، بسیار عمیق است، از فوردو بسیار عمیق‌تره. هیچ کشوری در جهان سلاحی نداره که بتونه این تونل رو بزنه، برخلاف فوردو که بیتوها رو برای فوردو اتفاقا آقای ترامپ طراحی کرده بود، GBU 57 رو، اون بمب‌های سنگر شکن رو، نه خود بیتو رو. هیچ سلاحی الان وجود نداره که کوه کلنگ‌گزلا رو بتونه بزنه. داره اونجا فعالیت انجام میده. ترامپ بارها هشدار داده و گفته اگر جمهوری اسلامی بخواد دوباره به سمت برنامه هسته‌ای بره، من تردید نخواهم کرد و این بار هم طولانی صبر نخواهیم کرد. این جملاتی است که آقای ترامپ گفته. الان هم حرفای تخت روانچی رو ببینیم، همون کاری که آقای ترامپ میگفت میکنم رو کرد. در نتیجه این هشدارها رو به نظر میاد در این شرایط باید جدی گرفت. فرداد. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم در وزارت خارجه آمریکا از واشنگتن دی سی. محمد قائدی مدرس روابط بین الملل در دانشگاه جورج واشنگتن هم از پایتخت آمریکا به ما پیوسته. آقای قائدی، دست کم تصور من این بودش که جمهوری اسلامی اگر هم بخواد برنامه هسته‌ایش رو دوباره بازسازی بکنه کمی زمان میخره، شاید منتظر بمونه دوران زمامداری آقای ترامپ به پایان برسه. این که الان اگر این گزارش‌ها درست باشه بخوان برن زیر کلنگ‌گزلا، جایی که هیچ کدام از سلاح‌های آمریکایی هم دست کم تا جایی که ما می‌دونیم الان توان نفوذ بهش رو نداره، برنامه غنی‌سازیشون رو دوباره از سر بگیرن، چه سیگنالی به واشنگتن میده؟ چقدر خطرناک میتونه باشه برای جمهوری اسلامی؟ درود به شما و مخاطبین برنامه. من قبل از پاسخ به این سوال شما یک نکته رو بگم. اون هم اینه که خانم قرایی اشاره کردن که هیچ بمبی نمیتونه نفوذ کنه به داخل، اگر که این تأسیسات در داخل کوه کلنگ باشه، به اون عمق زمین نفوذ کنه. به نظر میرسه که در این گزارش صحبت از یک دیوار حائلی هم هست، یعنی که در طول جنگ 12 روزه این نگرانی وجود داشت که آیا بمب‌های آمریکایی میتونه، بمب‌های سنگر شکن، به عمق اردن نفوذ کنه یا نه. و صحبت از این بود که اگر این بمب‌ها نتونه نفوذ کنه ممکنه که اینها بیارن و نفوذ انسانی داشته باشن از طریق کماندوها. به نظر میرسه که در این گزارش این نکته هم داره برجسته میشه که ممکنه که اون تأسیسات حائلی که دارن میسازن و دیوارهایی که دارن ایجاد میکنن شاید در راستای این موضوع هم باشه. یا مثلا چند روز پیش یک گزارش دیگه هم در مؤسسه علوم و امنیت بین الملل منتشر شد در خصوص برنامه آماد ایران در سایت طالقان که تو هم اشاره‌هایی شده بود به اینکه جلوی نفوذ مثلا گرفته بشه. بنابراین از این نظر هم مهم هست. من فکر می‌کنم که جمهوری اسلامی در نهایت از این نقطه‌ای که ایستاده، یعنی نقطه گریز هسته‌ای پیش از جنگ 12 روزه، این رو رها نخواهد کرد و منتظر فرصت برای اینکه در یک زمان به اصطلاح بهتری به سمت ساخت بازدارندگی هسته‌ای بره. این گزارش‌ها هنوز تایید نمی‌کنن که به سمت ساخت بازدارندگی هسته‌ای در حال حرکت هست، اما ایجاد تأسیساتی که بتونه اولا که سانتریفیوژها رو توش به کار بیاندازه و دو اینکه اورانیوم از 60% به 90% برسونه، در هر حال ممکنه که در طول بعد از رفتن آقای ترامپ یک موضوعی باشه که در مد نظر هست. و این ساختمانی هم که در تأسیساتی که در کوه کلنگ داره ساخته میشه، این به نظر میاد که از سال 2020 شروع شده، یعنی بعد از اینکه خرابکاری در واقع نتنز اتفاق افتاد و اون زنجیره سانتریفیوژها درش آتش سوزی اتفاق افتاد، این زمانی بود که جمهوری اسلامی تصمیم گرفت اجزای مختلف برنامه، یعنی حتی بخش ساخت سانتریفیوژ هم به زیر زمین منتقل کنه. و الان تحلیل‌ها بر اینه که تقریبا جمهوری اسلامی میخواد تمام اجزای برنامه هسته‌ایش رو به زیر زمین منتقل کنه، گسترش ظرفیت تا زمانی که آقای ترامپ هست و کاهش نظارت، که این هم یک پازل پیچیده‌ایه که میشه در موردش صحبت کرد. آقای قائدی، خرد جمعی جهان شاید اینطور تصور بکنه که برای اسرائیل و ایالات متحده
سلاح هسته‌ای داشتن جمهوری اسلامی خط قرمزه. ولی آیا ممکنه جهان واقعا اشتباه بکنه؟ یعنی این محاسبات و معادلاتی که همه دارن که نخواهند گذاشت غلط از آب در بیاد و واقعا جمهوری اسلامی بتونه سلاح هسته‌ای بسازه؟ بله، من همیشه استدلالم این بوده که اگر کشوری دانش فنیش رو داشته باشه و بخواد سلاح بسازه، چیزی نمیتونه جلوش رو بگیره مگر اینکه بخواد در واقع نیروی خارجی بیاد در واقع در کشور بخواد نیرو پیاده کنه و سایت ها رو از بین ببره، که باز هم اگر اون اراده وجود داشته باشه، اون رژیم حاکم بر سر کار باشه، باز میتونه این رو بازسازی کنه، چون دانشش هست، بالاخره میتونن اون ابزارها رو دوباره تامین کنن. به این جهته که من حدس میزنم که بر اساس باز تحلیل هایی که در طول چند هفته گذشته هست، ممکنه که مسیری که اسرائیل و آمریکا برای مقابله با این برنامه میرن یک مسیر چند جانبه باشه. یعنی یک طرف این ماجرا حملات محدود و مقطعی در طول زمانهای اندک باشه که بهش میگن چمنزنی، برای اینکه نگذارن اون چمن رشد کنه، برنامه‌های مختلف ایران رو مورد حمله قرار بدن، اما تاکید بیشتر بر عملیات‌هایی باشه که از طریق CIA انجام میشه یا موساد انجام میشه. در گزارش چند روز پیش روزنامه جروسالم پست به نقش موساد در آینده برنامه هسته‌ای ایران اشاره شده. قبلا میدونیم که نفوذهایی تا سطح حتی شورای عالی امنیت ملی و معاون وزیر دفاع، یعنی آقای علیرضا اکبری که در جمهوری اسلامی متهم بود به جاسوسی و اعدام شد، الی کوهن در واقع ایران بود که اسرائیل در گفته میشد اون زمان سرویس امنیتی بریتانیا در ایران داشت. بنابراین نفوذهای این چنینی برای اینکه تا زمانی که این برنامه بخواد شروع بشه دوباره این رو بزنن و احتمالاً یک چرخشی به سمت حذف رهبران عالی رتبه، یعنی اون کاری که ممکنه که آقای ترامپ در آمریکای لاتین هم بنا داشته باشه انجام بده، یک دستور کار گسترده‌تری فراتر از آقای مادورو یا مثلا رهبران این چنینی باشه و شاید این حسری به ایران هم داشته باشه برای اینکه اراده رو در رهبران بعدی به شکل جدی سرکوب کنه. و ما میدونیم که مثلا اگر کسی مثل آقای حسن روحانی بر سر کار بیاد به عنوان رهبر بعدی جمهوری اسلامی یا افراد دیگه ممکنه بر سر کار بیان، اینها ممکنه که اون اراده ساخت بمب هسته‌ای رو نداشته باشند. ممنونم از شما محمد قائدی، مدرس روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن از پایتخت آمریکا. همزمان با ادامه حملات اسرائیل به مواضع حزب الله، بنیامین نتانیاهو ساعتی پیش گفت در حال حاضر اسرائیل قوی‌ترین قدرت در خاورمیانه است و این کشور به گفته او کل توازن بازدارندگی و قدرت در منطقه رو تغییر داده. در همین حال مؤسسه امریکن انترپرایز هم در گزارشی با اشاره به تلفات سنگین گروه‌های حماس و حزب الله نوشته در نتیجه تحولات اخیر جمهوری اسلامی و محور مقاومت در ضعیف‌ترین دوران خودشون قرار گرفتند. بنا به این گزارش حماس که پیش از حمله 7 اکتبر حدود 30 تا 40 هزار جنگجو داشت، طبق بعضی برآوردها حدود 17 هزار نیروش رو از دست داده و بیش از 70% از ساختار فرماندهی میانیش هم تخریب شده. در این گزارش آمده 75% شبکه تونل‌های زیرزمینی حماس هم پابرجا مونده و این گروه تونسته تا میانه زمستان پارسال حدود 15 هزار عضو جدید جذب کنه و قدرت نظامیش رو تا حدی بازسازی کنه. حزب الله هم که بنا به گزارش رویترز در اکتبر 2021 حدود 100 هزار نیرو داشت، بعد از جنگ حماس و اسرائیل حدود 45% کل نیروهاش رو از دست داده و ساختار فرماندهی این گروه با کشته شدن حسن نصرالله و مقامات ارشد دیگه به شدت آسیب دیده. این گزارش میگه تجهیزات نیروی نخبه رضوان هم نابود شده و با از دست دادن ارتفاعات مرزی با اسرائیل این گروه در موقعیت ضعیفی قرار گرفته. اردوان روزبه خبرنگارمون از واشنگتن دی سی با ماست. اردوان، ما هم در این 2 سال دیدیم که حملات اسرائیلیا بسیار بیوقفه بوده، چه به حماس چه به مواضع حزب الله، هر دو گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی هستند، ولی چه می‌دونیم در مورد آن چیزی که الان باقی مونده از اونها و توان بازسازی احتمالی؟ نکته خیلی مهمی که در گزارش اندیشکده آمریکایی انترپرایز داره اشاره میشه، در واقع فارغ از اعداد و آماری که داره میده، داله بر شکست‌های پیاپی جمهوری اسلامی در جریان نیابتی خودش، چیزی که در طول تمام سال‌های گذشته به خصوص از سال 2017 و 18 پس از خروج آمریکا از برجام یک برگ برنده مهم برای جمهوری اسلامی محسوب می‌شده، حالا با چنین شرایطی از سال 2024 این اندیشکده با بررسی آمارها داره میگه
میگه به طور جدی نه مسئله در واقع عدم ثبات در نگه داشتن نیروهاش مطرحه، بلکه بر مسئله نقصان و از بین رفتن این نیروها حالا باید صحبت بکنیم. نیروهایی که در جاهای مختلف به نوعی به دور اسرائیل یک دیواره، یک حائل رو ایجاد کرده بودن. سیاست و دکترینی که جمهوری اسلامی با اون به عنوان یک برگ برنده و به عنوان یک به نوعی میشه گفت قلدر در منطقه تصمیم میگرفته. اما این اندیشکده تاکید میکنه یک به یک این نیروها پس از جنگ 7 اکتبر از بین رفتن یا انقدر مزمحل شدن که قابل دفاع نیستن. نکته دیگری که در این بحث مطرح میشه مسئله این هستش که حالا جمهوری اسلامی در آینده قراره چه کار بکنه. تیتر این مقاله و این تحقیق دقیقاً اشاره به فرصت‌هایی هستش که آمریکا الان میتونه به دست بیاره. در واقع در مجموعه مقاله با توجه به آمار، اعداد، ارقام و اتفاقاتی که افتاده که ترکیبی از دو اتفاق، یعنی از بین بردن نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی و حملات مستقیم اسرائیل و آمریکا به خود جمهوری اسلامی و خاک ایران که هر دو اینا در کنار هم دیگه جمهوری اسلامی رو در ضعیف‌ترین حالت ممکنش قرار داده. تحلیل این مقاله بر این هستش که حالا در شرایطی هستش که آمریکا و حتی اسرائیل باید به اندازه‌ای که توانشون اجازه میده جلوی هر نوع بازسازی رو در داخل جمهوری اسلامی بگیرن. اونا تاکید میکنن که به هر حال این شانس ممکنه برای جمهوری اسلامی با حمایت کشورهای نظیر روسیه و چین دوباره وجود داشته باشه که در پی این فرونشست جدی در قدرت در خاورمیانه برای جمهوری اسلامی به دنبال بازپیرایی و بازبرگشتن به توانایی‌های خودش باشه و اینجا بهترین موقعیت هستش که اگر قرار هستش جلوی جمهوری اسلامی به هر شکلی گرفته بشه این اتفاق باید الان بیفته، چرا که جمهوری اسلامی به دنبال فرصت هستش، تلاش میکنه زمان بخره، مذاکرات رو بلا تکلیف بگذاره تا بتونه بلکه دوباره خودش رو احیا بکنه و در صورت احیا شدن جمهوری اسلامی باز دوباره باید شاهد چنین اتفاقاتی بود. گویا که این بررسی همچنین اشاره میکنه که به هر حال در شرایط موجود با توجه به اینکه اسرائیل باز هم حملاتی رو در جنوب لبنان انجام داده و توانی که اسرائیل داره ممکنه برنگرده به وضعیت گذشته، اما اگر همین الان جلوی هر نوع عملیات، هر نوع توانمندی در جمهوری اسلامی گرفته نشه، احتمال بازگشت و بازپیرایی برای این جمهوری اسلامی که در پایین ترین سطح خودش در منطقه قرار داره وجود خواهد داشت. ممنونم از تو همکارم اردوان روزبه از دفتر ما در واشنگتن دی سی. شکریه برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن و علم صالح، دانشیار روابط بین‌الملل دانشگاه ملی استرالیا از لیدز با ما هستن. ممنونم از هر دوی شما. خانم برادوست، میدونیم که گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی بسیار تضعیف شدن در این 2 سال گذشته، ولی نه حزب الله هنوز سلاح رو اونطوری که مقامات آمریکایی و دولت لبنان خواستن کنار گذاشته، نه حماس به طور کامل نابود شده. الان هم گزارشی که در اول برنامه اشاره کردم رو احتمالاً دیدید، جمهوری اسلامی نشانه‌هایی وجود داره که دوباره توان هسته‌ایش رو داره بازسازی میکنه. آیا اون قدرت بازدارندگی که اسرائیلی‌ها مدعیش هستن واقعاً بروز بیرونی هم روی زمین داره یا اینطور هم نیستش که جمهوری اسلامی کاملاً دست خالی باشه؟ ببینید، برای نیروها خواهند ماند. ما در مورد این صحبت کرده بودیم بارها در برنامه شما که هیچ کدوم از این نیروها شکست رو قبول نمی‌کنن، چون معنای شکست در کانسپت شکست در مورد جمهوری اسلامی و گروه‌های وابسته به جمهوری اسلامی، گروه‌های شبه نظامی منطقه، کاملا تعریف شکست چیز دیگری است. تا وقتی که یک عضو از این گروه بماند، این گروه خودش رو به عنوان برنده در نظر میگیره و همونطور که هم در مورد حزب الله بعد از چنین شکستی که خوردن، بعد از حمله پیجرها یا کشته شدن حسن نصرالله، هنوز هم میگن ما پیروزیم، یا جمهوری اسلامی بعد از جنگ 12 روزه یا حتی الان هم از حماس پرسی میگن ما پیروزیم. یعنی اگه پیروزی رو که اینها در نظر میگیرن بهش میگن سروایوال، یعنی فقط باقی ماندن برای اینها یک پیروزیه. ولی اگر بگیم واقعیت کانسپت شکست و پیروزی رو در دنیای سیاست تعریف کنیم، خب شکست خوردن. شکست از همون حزب الله اگه بخوایم شروع کنیم، حزب اللهی که قدرت حکومت داخل حکومت بود در لبنان و قدرتی داشت که دولت لبنان نمیتونست حتی در گفتار هم از حزب الله بخواد که سلاحاشو زمین بذاره یا سیاست خودش رو تغییر بده. الان قدرتی که حزب الله داره اینه که آیا سلاحشو میخواد زمین بذاره یا نه، و هر حرکتی هم که انجام میده مورد حمله اسرائیل قرار میگیره و هر حرکت یا بخواد دوباره حرکت قدرت نظامی خودش رو بگم زنده کنه مورد حمله قرار میگیره، در حالی که دولت لبنان نمیتونه اینجا از اسرائیل، درسته خب ضمن
بعضی از سیاستمداراش از حمایت کنن که نباید اسرائیل به مرزهای لبنان حمله کنه، ولی در واقع اعتراض آنچنانی هم ندارن که این حملاتی که اسرائیل داره انجام میده علیه حزب الله، چون که این رو فرصت میدونن که حزب اللهی که ضعیف شده برای لبنان شده یک فرصتی برای مردم لبنانی که میدونیم خب قبل از شکست حزب الله از نظر اقتصادی، از نظر سیاسی یک دولت کاملا شکست خورده لبنانی در منطقه است، همون لبنانی که بهش میگفتن عروس خلیج، خب به چنین فاجعه‌ای دچار شده. در مورد حماس هم همچنین. حماس در مورد ما گروه حماسی که الان داریم میبینیم یک قدرت بوده، حکومت بوده در غزه، یک گروه شبه نظامی که تنها بگیم خب حماس شکست خورد، گروه ضعیف شد. این یک قدرت حاکمیت غزه بوده. از تمام، حالا ما میگیم حاکمیت، شما تمام بعدای حاکمیت رو در نظر بگیرید، شکست خورد، از دست داد. الان یک گروه شبه نظامی که اگر فقط یک عضوش بمونه باز حماس خواهد ماند، حالا این گروه فرصت پیدا خواهد که دوباره قدرت بگیره. این رو بعدا میشه در موردش توضیح داد در برنامه. و در مورد تمام این، برای همین ما میگیم اکسس اف رزिस्टنس یا اون گروه مقاومت جمهوری اسلامی شکست خورده و جوری شد که جمهوری اسلامی در هدفی که داشت از حمایت از این گروه ها، هدف اولی که بعد از جنگ ایران عراق بود این که هیچ وقت جنگ به مرزهای ایران نرسه. هدف اول قبل از بهار عربی این بود که فوروارد دیفنس بود، دفاع به طرف جلو. شکست خورد، جنگ به مرزها نه تنها اومد، به داخل خاک ایران اومد و سیستم دفاعی ایران رو کاملا از بین برد. حالا وقتی که بعد از 2011 رفت حمله به طرف جلو رو انتخاب کرد و اینجا بود که به یک سیستم یا به یک فیز دیگه جنگی در منطقه جمهوری اسلامی رو آورد. اینجا بود که سیاست گروه شبه نظامیش تغییر کرد و بعد از 2024 بعد از شکستی که جمهوری اسلامی خورد، الان اون فیز هم شکست خورده و چیزی که الان داریم می‌بینیم یک سایه از جمهوری اسلامی در منطقه است که رقابت میکنه با یه گروه دیگه، یه ایدئولوژی جدید دیگه که داره قدرت میگیره در منطقه، که اینجا میشه در ادامه، من نمیخوام بحث قسمت اولم طولانی باشه، در موردش توضیح خواهم داد که این رقابت ایدئولوژی در منطقه در آینده چگونه خواهد بود. آقای سالم، متوجه هستم که جمهوری اسلامی به هر حال به عنوان یک دولت مستقر با یک ارتش و سپاه پاسداران توان نظامی قابل توجهی داره، گروه‌های نیابتی هم داره، اما در اون معادله منطقه‌ای و بین‌المللی هر آدم منصفی میدونه که توان جمهوری اسلامی قابل مقایسه با اسرائیل و مهمترین حامیش ایالات متحده نیست و جمهوری اسلامی به نظر میرسه که چیزی فراتر از قدرت بازدارندگی میخواد منعکس بکنه، حرف از نابودی اسرائیل میزنه. چنین چیزی اگر توهم اسمش رو نذاری، من نمیدونم چه چیز دیگری میشه گذاشت. چقدر میتونه برای آینده جمهوری اسلامی و فراتر از اون آینده ایران مخاطره آمیز باشه؟ بدون شک سیاست‌های امنیتی و سیاست‌های دفاعی هیچ کشوری ثابت و ایستا نیست، به خصوص در خاورمیانه‌ای که در 20 سال گذشته اتفاقهای مهم تاریخی ایجاد که منجر به این شده که سیاست نه فقط ایران در منطقه بلکه کشورهای منطقه ساختار مهندسی و امنیتی منطقه کاملا تغییر کنه. در جنگ 2003 عراق، آنچه که بهار عربی نامیده میشه، 2010 2011 ظهور داعش، خروج آمریکا از برجام و در نهایت جنگ 12 روزه تابستان گذشته شکل دهی و مهندسی سیاست‌های دفاعی ایران رو شکل داده و در 2 دهه اخیر جمهوری اسلامی با حمایت از گروه‌های مسلح منطقه توانسته بود تا حدودی یک بازدارندگی ایجاد کنه. به همین خاطر که از سال 2003 تا 2025 تا حدودی میشه گفت که نه آمریکا و نه اسرائیل به ایران حمله‌ای نداشتن و این باعث شده بود که ایران به یک بازدارندگی برسه. مطمئناً 7 اکتبر باعث شد که یک بازتعریف جدیدی از معادلات قدرت در منطقه ایجاد بشه که اسرائیل و آمریکا به این نتیجه برسن که به توازن قدرت به هم ریخته و لازم است که به خود ایران مستقیم حمله بشه و این کار در حین مذاکرات انجام شد. مطمئناً در این جنگ ها هیچ کس برنده نبوده. مطمئناً اسرائیل خود نیز در جنگ 12 روزه نتوانسته به هیچ کدام از اهداف خود برسه. نتوانسته جلوی صنعت اتمی ایران رو بگیره، نتوانسته جلوی قدرت موشکی ایران رو بگیره و نتوانست تغییر رژیم رو تحمیل کنه در ایران.
در ایران. تنها موفقیتش این بوده که آمریکا رو وارد این جنگ کرد که جالب اینجاست که نه فقط اسرائیل نتوانست مراکز اتمی ایران رو به طور مؤثر از بین ببره، هیچ گونه شواهدی نداریم که حتی آمریکا توانسته باشه این به اصطلاح صنعت اتمی، تکنولوژی اتمی ایران رو از بین ببره. به همین خاطره که در دوران کنونی در خاورمیانه جدیدی که ایران داکترین دفاعی خودش رو باز تعریف میکنه، تنها با متکی شدن بر قدرت نظامیش، قدرت موشکیش و سیاست ابهام هسته‌ایش هست که در آینده دکترین دفاعی خودش رو تعریف میکنه. و به همین خاطره که در جنگ 12 روزه ما شاهد بودیم که هیچ کدام از این گروه‌های مسلح، نه حزب الله، نه هشت الشعبی و نه حوثی ها دخالتی نکردن. این به این معناست که تهران خود رو در قامتی میدونه که بتونه ضرباتی بزنه به کشوری که به اون حمله کرده، کشوری که خود اگرچه صاحب سلاح اتمی هست اما اجازه نمیده ایران حتی در حد 3.5% غنیسازی اورانیوم داشته باشه. این در حالی است که آمریکا، نهادهای امنیتی آمریکا در 10 سال گذشته به مراتب و مکرراً گفتن که ایران به دنبال اتمی شدن نیست. حتی آژانس اتمی هم اگرچه دغدغه‌ای داره اما اعلام کرده که هیچ شواهدی برای اینکه ایران به دنبال اتمی شدن باشه ندیدن. و این حمله به نظر من، این رفتار آمریکا و اسرائیل به معنای شکست دیپلماسی بوده و نه ضرورتا شکست یکی از این طرف‌ها. جنگ‌های ژئوپلیتیک در خاورمیانه جنگ‌هایی نیست که یک بازنده یا برنده داشته باشه. ما دیدیم که تمام قدرت‌های جهانی در افغانستان از طالبان شکست خوردن. ما دیدیم که در عراق این آمریکا بود که در نهایت خارج میشه و در سوریه بشار اسد و یک عضو سابق القاعده، عضو سابق داعش، یک تروریست جابجا میکنن. این مطمئناً برد برای غرب نیست. این مطمئناً نشون دهنده اینه که یک استراتژی واضح برای مسائل خاورمیانه ندارن، فهمی از خاورمیانه ندارن و فقط با متکی بر قدرت نظامی تلاش میکنن مسائل بسیار پیچیده مانند مسئله هسته‌ای ایران رو حل کنن. مسئله برنامه و پروژه 70 ساله اتمی ایران فقط مسئله بازدارندگی و سلاح اتمی نیست، مسئله علمی، تکنولوژی، انرژی، سوخت و در نهایت حاکمیت ملی تهرانه. تهران حق داره به عنوان عضو NPT غنیسازی اورانیوم داشته باشه. تمام دغدغه‌های غرب رو هم در این مدت جواب داد. برجام بسیار دستاورد دیپلماسی بزرگی بود. این آمریکا بود که خارج شد، این اسرائیل بود که حمله کرد و این دولت‌های اروپایی بودند که مکانیزم ماشه رو علیرغم بی‌کفایتیشون در آقای صالحی یکم متوجه هستم که مرتبط است، ولی از اون بحث هستیمون دیگه داریم دور میشیم، داریم میریم وارد برجام میشیم که جای صحبت داره شاید در یک فرصت دیگری. خانم برادوس، این نکاتی که آقای صالح داره بهش اشاره میکنه کم و بیش از تهران هم میشنویم. به نظر میرسه که یک برداشت واقعا مساوی در طرفین وجود نداره. یعنی تصویری که در ایران هست به نظر خیلی متفاوته با تصویری که کارشناسان غربی و اسرائیلی ها دارن میگن. آقای صالح هم الان همون حرفایی رو داره میزنه که در تهران خیلی ها میزنن که اینطوری نیستش که اتفاقا اسرائیلی ها دستاورد معناداری داشته باشن، بلکه شاید اگر نگن جمهوری اسلامی پیروز این جنگ بوده، تصور ظاهرا بر این هستش که قدرت کم و بیش معادل و برابری داشته. در اول صحبتون صحبت کردم که تعریف پیروزی چیه، تعریف شکست چیه و بر همین معنای ریال پالیتیک ادامه میدم. ببینید در مورد این که جمهوری اسلامی در منطقه میخواست چه سیاستی رو داشته باشه و چگونه بعد از 2003 برای جمهوری اسلامی فرصت پیش اومد که اون خلل قدرتی که در عراق به وجود آورد و آمریکا و اون تغییر رژیم برای جمهوری اسلامی فرصت بود. بعضی از کسایی که خب کسایی واقعا از سیاست و سیاست منطقه بلد بودن میگفتن جمهوری اسلامی میتونه این فرصت
قدرتی که عراق بهش داده به عنوان کشور عربی میتونه استفاده کنه از عراق که بتونه با کشورهای عربی منطقه روابط خوبی درست کنه. ولی جمهوری اسلامی این راه رو انتخاب نکرد، راه دیگر رو انتخاب کرد که به گروه‌های شبه نظامی وصل بشه. به عنوان یک کشور، به عنوان یک دولت رفتار نکرد، به عنوان یک گروه و گروه میلیشیایی رفتار کرد. چون که یک دولت نرمال، یک کشور نرمال میاد سیاست‌های خارجیشو بر حسب روابطش با بیشتر بر حسب روابطش با دولت‌ها اجرا میکنه. مثلا در مورد همین عراقی که گفتم فرصت رو برای جمهوری اسلامی و چگونه این فرصت رو از دست داد، جمهوری اسلامی اومد گروه‌های شبه نظامی مثل هشت شعبی گروه‌ها رو درست کرد و در قدرت عراق اون گروه‌ها رو وارد کرد که الان همون قدرتی که در عراق داره اون هم دچار الان تزلزله که ممکنه گروه‌های هشت شعبی قدرت رو از دست بدن در انتخاباتی که در این کمتر از 20 روز مونده. ممکنه گروه‌های مورد حمایت جمهوری اسلامی قدرت رو از دست بدن و حاکمیت دیگری در عراق باشه، یا بحث‌هایی که در مورد روابط با جمهوری اسلامی در بین گروه‌های حتی تا دیروز گروه‌های معتبر و مورد حمایت جمهوری اسلامی بودن، گروهی مثل مالکی که خب شناخته شده است ائتلافش که از حمایت جمهوری اسلامی برخورداره. الان برید تبلیغات انتخاباتی کاندیداهای گروه مالکی رو نگاه کنید که علنا و دارن میگن ما با جمهوری اسلامی وابسته نیستیم، قدرت جمهوری اسلامی در نفوذش در عراق کمه. اون افکاری که در خیابان‌های عراق در بین مردم عراق هست علیه جمهوری اسلامی رو نگاه کنید، نه جمهوری اسلامی، علیه ایران رو نگاه کنید که این خود در آینده بعد از جمهوری اسلامی هم تاثیر در رابطه دو تا کشور خواهد گذاشت. یا بیایید در مورد کشورهای دیگر صحبت کنیم در منطقه‌ای که جمهوری اسلامی شکست خورده که به عنوان یک دولت نرمال رفتار کنه و اون رئال پالیتیک که ما میگیم در منطقه هر کشوری سعی میکنه قدرت رو به دست بیاره، که من موافقم با آقای صالح، ولی جمهوری اسلامی برای قدرت به دست آوردن برای منافع ملی یا منافع ایران کار نکرد و اومد با دولت لبنان، اومد با حزب الله رابطه گذاشت که حزب الله دولتی در داخل دولت باشه، یا در کشورهای منطقه روابطی گذاشت که تنش ایجاد کنه با کشورهای منطقه. حتی بشار اسدی که جمهوری اسلامی اومد تمام این نیروها رو برد سوریه که به اون نقشه‌ای که گذاشته بود عمل کنه و منطقه رو از نظر نظامی کنترل کنه با گروه‌های شبه نظامی و اون نقشه رو شکست خورد. شما وقتی سیاست خارجی رو تعریف می‌کنید بر حسب تعریف امنیت ملی هر کشوری بر این تعریف میشه از نظر آکادمیک که ببینید که اون دولتی که این سیاست خارجی رو چطور تعریف میکنه. یعنی قسمتی از امنیت ملی بر حسب منافع امنیت ملی شما سیاست خارجی رو تعریف میکنید. حالا بیایید اون سیاست خارجی که جمهوری اسلامی بر حسب اون گروه‌های شبه نظامی که گفتم روابط رو با شبه نظامی‌ها گذاشته نه با دولت‌ها، شما بیایید اون امنیت ملی رو در مورد این سیاست خارجی نتیجهشو بگیریم. نتیجه این سیاست‌های جمهوری اسلامی در این دهه‌هایی که میگه من قدرت برتر منطقه بودم و تونستم منطقه رو کنترل کنم، کنترل از چه لحاظی؟ کنترل از این که منطقه رو ناامن کرده بود، از نظر اقتصادی مردم داخل ایران دچار مشکل کرده، از نظر امنیت ملی ایران رو زیر سوال برد و تونست باعث بشه که ایران بعد از جنگ ایران و عراق دوباره کشورهای خارجی که در مرزهای ایران هم نیستن و چشم با خاک ایران ندارن بیان سیستم دفاعی کشور رو کاملا از بین ببرن. و وقتی در مورد برنامه هسته جمهوری اسلامی صحبت می‌کنیم، برنامه موشکیش، همین برنامه هسته موشکی بتونه یک برنامه دفاعی باشه، ولی جمهوری اسلامی با تهدیداتی که روی موشک‌هاش می‌نویسه برای از بین بردن یک کشوری که در سازمان ملل یک کشور بین‌المللیه میخواد اسرائیل از بین ببره یا مخالف نظم جهانی هستی، این سیاستی که تعریف کردی خب نتیجهش همین میشه. در مورد برنامه هسته جمهوری اسلامی فقط کوتاه بگم چون بحث ما نیست، در مورد اینکه غنی‌سازی اورانیوم مثل این برای من یک مثال اینجوریه که شما چاقو رو گردن من گذاشته باشید و بگی من نیت ندارم سر شما رو بزنم. دقیقاً این مقدار غنی‌سازی اورانیومی که جمهوری اسلامی گذاشته و اون صحبتایی که فرماندهانش رو انجام میدن و خود خامنه‌ای انجام میده دیگه خیلی واضحه که هدف برنامه هسته‌ای برای بازدارندگی بوده در مقابل اون تهدید جمهوری اسلامی در منطقه انجام میده علیه تمام کشورها و علیه سیستم جهانی. آقای صالح، شاید اگر حرفای خانم برادوست رو بخوام جمع‌بندی بکنم این هستش که بحث هزینه و فایده، ممکنه خیلی از کشورها با تهدیدات نظامی و امنیتی بتونن به بقاشون ادامه بدن، مگر الان کره شمالی به بقاش ادامه نمیده، اما این هزینه و فایده برای مردم این کشور تا چه اندازه قابل توجیه هست؟ خصومتی که الان جمهوری اسلامی نه فقط با اسرائیل داره، با بسیاری از کشورهای عرب منطقه داره، گذرنامه ایرانیان اعتبار کافی نداره، وضعیت اقتصادی رو در ایران می‌بینیم، برق قطع، آب قطع، نمیتونن سفر بکنن، تحریم‌های بین‌المللی. آیا همه اینها در اون معادله هزینه و فایده به نظرتون میچربه به نفع ایرانیانه؟
ببینید سیاست‌های منطقه‌ای ایران، سیاست‌های دفاعی ایران یک طرفه و فقط از طرف تهران تعیین نمیشه یا تعریف نمیشه. مطمئنا رفتارهای گروه‌ها یا کشورها یا بازیگران دیگر در منطقه بسیار تاثیرگذار هستند در شکلگیری این سیاست‌ها. در حمله افغانستان بعد از 11 سپتامبر آقای بوش ایران رو جزو کشورهای محور شرارت خواند، در حالی که ایران نه فقط اینکه هیچ نقشی در 11 سپتامبر نداشت بلکه در حمله افغانستان با آمریکا همکاری میکنه. وقتی من صحبت از برجام میکنم، برخلاف آنچه که الان شنیدیم 15 بار آژانس اتمی تأیید کرد که ایران متحد به برجام بوده، اما علیرغم اون آقای ترامپ به طور یک طرفه به یک جانبه خارج میشه. ژنرال ایرانی رو در بغداد ترور میکنه و اخیراً هم که رسما به ایران حمله میکنه در یک حمله غیر قانونی، غیر حقوقی. اسرائیل و آمریکا تمام رفتارشون میتونه تا بعد در بعضی موارد حتی مصداق جنایت‌های جنگی باشه. پس سیاست‌های ایران این نیست که در خلأ ایجاد شده باشه. ببینید در نوامبر 2001 ژنرال آمریکایی ناتو آقای کلارک میگه که قرار به 7 کشور، به طور سری اون موقع این برنامه بوده که به 7 کشور حمله بشن و آخرین کشورش هم قرار بوده ایران باشه. جالب اینجاست که الان به همه 7 کشور حمله شده. بعد از افغانستان به عراق، سوریه، لیبی، سومالی، سودان، لبنان حمله شد و در نهایت به ایران. پس این چیزی نیست که فقط با حسن نیت ایران و با رفتار به اصطلاح همسوی با آمریکا این مسئله میتونست حل بشه. این آمریکا بوده که راههای غیر دیپلماتیک رو در 10 سال گذشته، حداقل از بعد از خروج از برجام در سال 2018 به اصطلاح به خود گرفته. این آمریکا بوده که تا حدودی میشه بگیم به نیابت از اسرائیل داشته سیاست‌های دیپلماسی خودش رو بر ایران شکل میداده. این که ایران بعد از 70 سال هیچ گونه صنعت اتمی نداشته باشه مطمئناً امری نه منصفانه است، نه عادلانه است و نه منطقی، حتی و نه حقوقی. مطمئناً این که ایران برد موشک‌های خودش رو زیر 500 کیلومتر بیاره مطمئناً به این معناست که یک دست بازی به اسرائیل بدن که هر وقت، هرگاه، هر جا خواست به ایران حمله کنه. حتی اگه یک کارخونه باتری سازی در یک جای دور افتاده باشه، به راحتی اسرائیل میتونه این ادعا رو کنه که این برای ما خطرناکه و حمله کنه، زیر ساختای ایران رو از بین ببره. ایران همانند خود اسرائیل حق داره که از خودش دفاع کنه. در خاورمیانه بسیار پرتنشی که ما شاهدش بودیم در ربع قرن اخیر، در 25 سال اخیر، مطمئنا ایران حق داره قدرت دفاعیشو داشته باشه. من لحاظ موشکی مطمئنا حق داره برای مسائل صلح‌آمیز غنیسازی اتمیشو داشته باشه. این که غرب این تصور رو داشته باشه که به ایران اعتماد نداره، مطمئنا ایران هم دلایل بسیار زیاد و خوبی داره که به غرب اعتماد نکنه. پس برای رسیدن به یک نتیجه مثبت و پایدار، قبل از هر چیز دو طرف باید ایجاد اعتماد کنن و فرصت‌های تاریخی زیادی بود در 10 سال گذشته، چه برجام و چه 5 دور مذاکراتی که در عمان و ایتالیا داشتیم، که به یک نتیجه حداقل موقت برسن دو طرف تا بتونن بر اساس اون به یک اعتماد بیشتری برسن. اما ما دیدیم برجام رو آمریکا خارج میشه و در بعد از دور پنجم، 2 روز قبل از دور ششم مذاکرات در عمان، به ایران حمله میکنن اسرائیل و آمریکا. حمله‌ای که ضرورتاً پیروزی هم برای اونها به بار نیاورد. ببینید با هر معیاری شما میخواید مقایسه کنید، این من همیشه در مطالعات امنیت میگم، اینکه یک کشور بر علیه یک کشور دیگه جنگ شروع کنه که عجیب نیست. این مهم اینه که شما چه اهدافی رو دنبال میکنید در اون جنگ و در پایان جنگ از شما پرسیده میشه که شما به کدوم یک از اهدافت رسیدی. اگر ما 3 تا هدف کلی برای اسرائیل ترسیم کنیم، یکیش مطمئنا پایان دادن به صنعت اتمی ایرانه. مطمئنا دغدغه‌هایی که الان داریم میشنویم نشان دهنده اینه که حتی خود پنتاگون مطمئن نیست که حتی ذره‌ای در فوردو نتنز کاری کرده باشن بمب افکن‌های آمریکایی. مطمئنا تا لحظه آخر
که خود اسرائیل و آمریکا پیشنهاد توقف جنگ رو دادن، ایران داشت حملات موشکیش رو ادامه میداد به اسرائیل و در نهایت ما شاهد این بودیم که آقای صالح وقتمون دیگه به پایان رسید. من نمیخوام حرفتون رو قطع بکنم ولی خیلی فراتر از زمانی که داشتیم پیش رفتیم شد که یک انسجام داخلی، ترس از سوریه شدن رو ایرانیان لمس کنن و این فقط یک چیز به اصطلاح خوابی نبوده. آقای صالح شاید صدای من رو نمیشنوید. عرض کردم وقتمون دیگه به پایان رسیده. من نمیخواستم حرفتون رو قطع بکنم ولی فرصتمون به پایان رسیده. از هر دوی شما تشکر میکنم. امیدوارم حمله بر این نشه که من بخوام حرف شما رو قطع بکنم. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن و علم صالح، دانشیار روابط بین‌الملل دانشگاه ملی استرالیا از لیدز با ما بودن. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا میگه ولادیمیر پوتین به جای آزمایش موشک هسته‌ای باید جنگ در اوکراین رو متوقف کنه. صحبت آقای ترامپ بعد از اونه که پوتین روز یکشنبه درباره آزمایش موفق موشک کروز هسته‌ای بروبوتسنیک با برد 14000 کیلومتر خبر داد. موشکی که کرملین اون رو منحصر به فرد و قادر به نفوذ به دفاع‌های غربی توصیف کرد. آقای ترامپ آزمایش رو اقدام نامناسب دونسته و از پوتین خواسته جنگ اوکراین رو پایان بده. رئیس جمهوری آمریکا به ولادیمیر پوتین هشدار داده دریایی هسته‌ای پیشرفته آمریکا در نزدیکی سواحل روسیه مستقره. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ما. آقای ندیمی، در ابتدای شروع جنگ روسیه با اوکراین شاید تصور این که ادبیات فدراسیون روسیه و ایالات متحده به اینجا برسه دشوار بود. به نظر میسه که آرام آرام داریم وارد یک مراحلی میشیم که خیلی ها فکر میکردن دیگه خطوط قرمز برای آمریکا و روسیه. خب بله، این نوع تبادل گفتمان یک نوع خطوط قرمز بین دو قدرت اتمی، دو ابرقدرت اتمی دنیا میتونه باشه، ولی از طرف دیگه روسیه سالهاست که داره روی این پروژه بوریویسنیک کار میکنه، همون مرغ طوفان. موشکی هستش کروز دوربرد با برد بیش از 14000 کیلومتر و مداومت پرواز خیلی بالا. این عملا یک موشکی که میتونه روزها در حال پرواز باشه، به هر نقطه‌ای از دنیا خودش رو برسونه. این ولی خب در حقیقت یک پروژه نظامی هستش که هم از نظر فنی و هم از نظر اون دکترین نظامی سوالهای خیلی زیادی وجود داره در مورد واقعا کاربردش. سال هاست که این آزمایش‌های مختلفی که این برای موشک انجام می‌گرفته ناموفق بوده. حتی در یک مورد در سال 2019 باعث مرگ چند کارشناس روسی و آلودگی رادیواکتیو شده و واقعا این همچین موشکی میتونه اصولا کاربردش و استقرارش خیلی خطرناک باشه. صحبت مشهور شده به چرنوبیل پرنده. حالا در آمریکا هم درش هست یه پروژه مشابهی بود، ولی اون هم به خاطر اینکه واقعا این کاربرد درست نتونستن براش تعریف بکنن کنسل شد. اون موقع آمریکایی‌ها می‌خواستن یک موشک غول‌آسایی درست بکنن که بتونه با سرعت 3 برابر سرعت صوت در بالای درخت‌ها پرواز بکنه، مثلا 20 تا کلاهک هسته‌ای و همینجوری مثل یک ماشین پست بره هر جایی که قرار بوده در جاهای مختلف دنیا توزیع بکنه و بعداً برگرده. احتمالاً آقای پوتین میخواد بیشتر اون حس داخلی خودش رو یه جوری با عملیاتی نشون دادن این موشک نشون بده و اینکه ما برتری داریم نسبت به غرب، ما برتری داریم، میتونیم به سیستم‌های پدافندی شما نفوذ بکنیم، میتونیم از مسیرها و سمت‌ها و در زمان‌های کاملا غیر قابل پیش بینی به خطوط دفاعی شما نفوذ بکنیم، شهرهای شما رو تهدید بکنیم با این موشکی هسته‌ای که موتور هسته‌ای داره و کلاهک هسته‌ای هم داره. ولی عملاً اینه که در دنیای جدیدی که داره میریم به سمت خوشه‌های ماهواره‌ای کشف کننده چنین موشک‌هایی و همینطور رادارهای نسل جدیدی که به خدمت وارد میشن، احتمال اینکه چنین موشک‌هایی بتونن از کشف شدن در لحظه پرتاب و در مسیرشون خود دوری بکنن خیلی کمتر میشه و به تدریج آقای پوتین مثل خیلی از برنامه‌های دیگرشون متوجه خواهد شد که این موشک بسیار پرهزینه و خطرناک هم نمیتونه کاربرد مورد نظر رو داشته باشه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید. تا فردا و برنامه بعدی، بدرود.